هم طرفدار خط امام هستم و واقعا هم متاسفم و به نظر من سکوت اینها رو بیشتر زیر سوال میبره و آینده مشخص میکنه که واقعا کی سوء نیت داشته و کی دلش بر این انقلاب میسوخته. سلام علیکم، روزتون بخیر باشه. خواستم در مورد برنامه دیروز که مستقیم برنامه شهر اون چه که در مرکز شهر داشت اتفاق می افتاد شما از تلویزیون سراسری پخش کردین و یک آرامش مخصوصی به همه داد. مخصوصا من ازتون خواهش میکنم که این برنامه ها رو مستقیم پخش کنین که دیگه کسانی نباشن که مملکت رو دوست دارن، اسلام رو دوست دارن، رهبری رو دوست دارن، مردم رو دوست دارن، رو بیارن به ماهواره. حقیقت از خود تلویزیون سراسری پخش کنید. یک دنیا ازتون تشکر دارم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نظر من این اغتشاشاتی که توی تهران به وجود اومده کار چند نفر مغتششه که میخوان جامعه اسلامی رو به هم بریزن و هیچ ربطی به آقای موسوی و آقای احمدی نژاد نداره. از مردم عزیزم خواهش میکنم کاری نکنن که بیشتر این اغتشاشات صورت بگیره. همینو خواستم